یک تکنیک بسیار زیبا براتون آماده کردم. یک تکنیک باستانی که هم داره مانتراست هم یانترا، یعنی هم ذکر مقدسی داره هم شکل مقدسی داره. شکل باستانی داره که انرژی رو محصور میکنه در زمان و مکانی در آینده. این تکنیک مراحل مختلفی داره. بالطبع در مرحله اول باید هدفتون رو تعیین کنید. یک هدف کاملا مشخص داشته باشید. یک جلسه در آینده دارید، میخواید در این جلسه چه اتفاقی بیفته؟ آیا فقط میخواید آرامشتون رو حفظ کنید؟ آیا میخواید بیانتون قدرتمند بشه؟ آیا میخواید استرس و اضطرابتون کاهش پیدا کنه؟ چه چیزی از این جلسه انتظار دارید؟ چه اتفاقی بیفته؟ آیا انتظار دارید که اتفاقات فقط به نفع شما رقم بخوره یا نه میخواید همه بهره مند بشن؟ پس در مرحله اول باید هدفتون رو کاملا مشخص کنید. در مرحله بعدی باید جلسه آینده رو کاملا توی ذهنتون طراحی کنید. یعنی اولا مکانش باید مشخص باشه، نباید گم باشه. شما دارید الان با یک تکنیک مقدس و باستانی دارید برای آینده انرژی ارسال میکنید. پس باید مکانش مشخص باشه. برای چه مکانی؟ نباید در مکانهای مختلف گم بشه. فقط باید برای یک مکان کاملا مشخص این انرژی ارسال بشه. در مرحله بعد باید زمان هم مشخص باشه. عزیزان گفتم این یک تکنیک باستانیه. یک تکنیک باستانی مقدس که انرژی رو واقعا برای آینده ارسال میکنه. ولی میگم برای آینده، یعنی به راحتی میتونه در زمانهای مختلف گم بشه. پس باید روز، ساعت و حتی دقیقه مشخصی براش در نظر بگیرید. پس حتما باید جلسه کاملا مشخص باشه. بعد باید ریزکاری های جلسه رو هم توی ذهنتون مجسم کنید. محل جلسه چه جاییه؟ آیا از قبل دیدیدش؟ آیا یک اتاق، یک دفتر، یک مغازه است؟ چی هستش؟ اون رو خوب در ذهنتون تصور کنید. هر چی بتونید جزئیات رو بیشتر در نظر بگیرید، احتمال موفقیتتون بیشتر میشه. مثلا اگر در یک دفتره پنجره ها، دیوارها، اینها رو تصور کنید. هر چه دقیق‌تر این جلسه رو تجسم کنید، احتمال موفقیتتون بیشتره. سازوکارمون برای انرژی دادن مثل همیشه یک مدیتیشن ساده است. شاید خیلی از شما عزیزان توی این ویدیو جدید باشید. بار اوله که یکی از ویدیوهای کانال بودگاه رو نگاه میکنید. عزیزان ما یک روش ساده برای رفتن به مدیتیشن داریم. خیلی راحت باید چشماتون رو ببندید، در یک مکان امن و راحت بنشینید. هیچ مزاحمتی نباید داشته باشید. کاملا در آرامش قرار بگیرید و چند نفس عمیق بکشید. با چشمان بسته، کمر صاف و عضلات گردن صاف. قراره از خط خارا انرژی ارسال کنید. پس کمرتون صاف باشه، گردنتون صاف باشه، یعنی ستون فقرات باید در یک خط مستقیم قرار داشته باشه. بعد عزیزان چند تا تنفس بکشید، نفس عمیق. هر عمل دم باید 4 شماره طول بکشه. بعد 2 شماره حبس دم داریم و بعد از اون 6 شماره بازدم داریم. پس 3 تا نفس عمیق مشابه این باید بکشید. بعد عزیزان دستاتون رو میذارید روی همدیگه به این صورت. این حالتیه که باید بگیرید، حالت باستانی. به این حالت میگیرید. بعد همراه عمل دمی که انجام میدید انرژی رو از کائنات بکشید درون وجودتون، بیارید در قلبتون. انرژی رو جمع کنید، بیارید همراه عمل دم بکشید در قلبتون، پر کنید. باز هم این حالت شارژ قلب رو داره. انرژی رو بکشید بیارید در قلبتون همراه عمل دم.
بعد در حالتی که در حالت حبس دم هستید باید این انرژی تثبیت بشه، یعنی ببینید، حس کنید که اون انرژی که اومده توی قلبتون به یک کره درخشان داره تبدیل میشه. این در حالت حبس دم باید اتفاق بیفته. هنگامی که حبس دمتون تمام شد، دیگه نتونستید تحمل کنید، میرید سراغ عمل بازدم. در این حالت انرژی که تثبیت شده رو به سمت دستاتون میفرستید. این عمل باید 6 شماره طول بکشه. پس این حالت شارژ روحی خودتونه. در این حالت ارسال انرژی به آینده نداریم، فقط داری خودتون رو از لحاظ انرژی ذهنی شارژ میکنید. این مرحله رو انجام بدید تا نوبت مرحله بعدی برسه. رسیدیم به جایی که باید جزئیات تکنیک رو براتون شرح بدم. پس عزیزان، شما خودتون رو شارژ کردید، حالا باید تکنیک رو اجرا کنید. همراه تکنیک میتونید مانترای باستانی ارسال انرژی رو ذکر کنید. این مانترا به زبان سانسکریت هست. منتها میتونید از ترجمه اون استفاده کنید و هر زبانی که دوست داشتید. منتها زبان سانسکریت الف باش دارای انرژی هستند. چه بهتر از زبان سانسکریت استفاده کنید. مانترای ویژه ارسال انرژی به نقطه معلوم در آینده این هست: اوم شانتی وی آواهارا سوماوکتی، که باید 3 بار تکرارش کنید. اوم شانتی وی آواهارا سوماوکتی، اوم شانتی وی آواهارا سوماوکتی. این رو من در این زیر قیدش کردم، میتونید از روش مطالعه کنید. این مانتراس هنگام ارسال انرژی این مانترا رو باید ادا کنید. میتونید از ترجمهش استفاده کنید. در حالت که در حالت مدیتیشن نشستید، بگید ای خرد برتر، ای من برتر، میخوام انرژی هماهنگ شده جسم و ذهن و گفتارم رو به نقطه مشخص در آینده ارسال کنم. به همین سادگی. مانتراتون باید با جزئیات باشه، یعنی باز باید در آینده قفل شده باشه، نباید در مکان و زمان گم باشه. مانتراتون هنگامی که ادا میکنید باید تصوری از مکان و زمان رو در ذهنتون داشته باشید. و اما یک یانترا داره یا شکل مقدس. من براتون اینجا رسمش میکنم. همونطور که میبینید این شکل دارای یک دایره هست. این بسیار مهم عزیزان. دایره یعنی قفل کردن چیزی یا کسی یا مفهومی. در این حالت دایره‌ای که ما رسم کردیم یعنی مکان و زمان رو قفل میکنه. کاملا مشخص یک دایره که یه چیزی رو محصور کرده. اون چی هست؟ زمان و مکان. همونطور که میبینید یک خط عمودی داره. این خط ارسال انرژیه که یک فلش هم داره که انرژی رو ارسال میکنه به نقطه مشخصی در آینده. مکان و زمان کاملا مشخص. و 3 تا خط منحنی حالت موج در زیرش داره که نشون دهنده هماهنگی بین جسم و ذهن و گفتار. برای یک جلسه میخواید انرژی ارسال کنید، پس باید اینها رو مد نظر قرار بدید. حالا میرسیم به ارسال انرژی. در حالتی که حالت جلسه رو کاملا مجسم کردید، افرادی که درش هستن، چیزایی که در اون صحنه وجود دارن، هرچی دقیق‌تر بهتر. اینها رو مجسم کردید، زمانش رو هم کاملا مشخص کردید و یک حباب درخشان دورش ایجاد کردید.
یعنی چیزهایی که قراره در ذهن تصور کنید داخل یک حباب درخشان قرار بدید. بعد روش یانترا رو بکشید، یک دایره، یک خط عمودی که یک فلش داره و 3 تا منحنی که زیرش دارن. بعد در حالتی که خودتون رو شارژ کردید دست هاتون رو به سوی اون حباب درخشان میگیرید و مانترا رو ادا میکنید. یانترا رو اول روش میکشید، دایره، فلش و 3 تا خط منحنی. در حالتی که چشماتون بسته است و عمل دم رو انجام دادید، شارژ کردید قلبتون رو و اون گوی درخشان رو در قلبتون ایجاد کردید. حالا با عمل بازدم انرژی رو بدمید درون اون حباب درخشان و مانترا رو ادا کنید. اوم شانتی ویاواهارا سوماوکتی. اوم شانتی ویاواهارا سوماوکتی. اوم شانتی ویاواهارا سوماوکتی. ای خرد برتر، من انرژی هماهنگی جسم و ذهن و گفتار رو برای مکانی مشخص و زمانی مشخص در آینده ارسال میکنم. در این حالت باید تصور کنید که انرژی از اون گوی درخشان داره به دستاتون سرازیر میشه و از طریق اون فلش داره به آینده ارسال میشه. ارسال انرژی به همین سادگیه، منتها حالت تقدسش رو داره و حالت باستانیش رو هم داره. 2 قسمت دیگه از این تکنیک باقی مونده. یکی حالت تثبیت که باز تثبیتش میکنیم، یعنی انرژی ارسال شد، توی ذهنتون میگید این انرژی ارسال شده، برای زمان و مکانی مشخص و قفل میشه، به مکانهای دیگه نمیره، به زمانهای دیگه نمیره. با خودتون نیت میکنید که انرژی در زمان مشخص و مکان مشخص به درون اون جلسه تزریق میشه و اهداف شما رو که در اول جلسه تعیین کردید رو برآورده میکنه. و اما یک مرحله رهاسازی هم داریم که در پایان جلسه هست. عزیزان، در طول روز به هیچ عنوان دیگه به اون جلسه فکر نکنید. فقط 1 بار الی 3 بار در حالت مدیتیشن کامل این کار رو انجام بدید. اگر در زمانهای دیگه این کار رو انجام بدید استرس و اضطراب سراغتون میاد، چون تمرکز ندارید. اون موقع تمرکز هنگام مدیتیشن دارید، پس فقط در هنگام مدیتیشن این انرژی رو ارسال کنید، در زمانهای دیگه رهاش کنید. این شرح تکنیک باستانی و مقدس ارسال انرژی به آینده بود. امیدوارم انجامش بدید و از مزایای اون بهره مند بشید. از اینکه تا پایان ویدیو با من همراه بودید سپاسگزارم. تا دیداری دیگر، بدرود.